حالا سرفصل چیه؟ ما آموزش برنامه‌نویسی رو با چیزی شروع میکنیم که زبان برنامه‌نویسی نیست. یعنی چی؟ HTML و CSS. HTML و CSS بهشون میگن مارکاپ لنگویج. مارکاپ لنگویج در واقع برای بخش بندی استفاده میشن بیشتر. یعنی زبان برنامه‌نویسی نیستن که کامپیوتر ما به ازاش کاری بکنه. نه، قراره باهاش قسمت‌های سایت رو بکشیم و قسمت سایت رو نشون بدیم و مشخص بکنیم. و بیشتر بحث ویژوالیزیشنه. یعنی در واقع HTML و CSS رو که ما داریم به شما یاد میدیم مثل قطعات لگوه. قطعات لگو رو شما یاد میگید کنار هم بچینید، این بلوک‌ها رو کنار هم بچینید، یه ساختمونی بسازید که اون ساختمونه میشه در واقع همون وبسایت. حالا اینو که یکم ذهنتون نرمش کرد و در واقع تونست روی این قضیه در واقع تمرین بکنه، ناخودآگاه ذهنتون پروگرام میشه، آماده میشه، مثل وزنه برداری دیگه. میریم سمت جاوا اسکریپت. جاوا اسکریپت قوی ترین زبان برنامه‌نویسی دنیا نیست، خیلی ضعفا داره، ولی میتونم بگم که از محبوب ترین و پرکاربردترین زبان‌های برنامه‌نویسیه که تقریبا میتونم بگم حداقل 70-80% پروژه‌های نرم افزاری به یه قسمت از جاوا اسکریپت نیاز خواهند داشت و مثل آب میمونه دیگه. گرونترین و خفنترین ماده دنیا نیست، ولی همه جا لازمه و نبودش میتونه خیلی قسمت رو از بین ببره. و بعدش میریم جاوا اسکریپت رو بهتون یاد میدیم. اونجا ما بهش میگیم زبان برنامه‌نویسی و رو اون قضیه خیلی تمرکز میکنیم، خیلی تمرین میکنیم و بعد از اون که کارگاه ها رو گذاشتیم، بعد از جاوا اسکریپت کارگاه ها رو براتون میذاریم. شما آخر این دوره میتونید به این در واقع نتیجه گیری و تصمیم گیری برسید کدوم حوزه رو دوست دارید. مثلا شاید آخر دوره این نشه برسید شما برنامه‌نویسی دوست ندارید. اینا خیلی دستاورد بزرگیه. من اینو حداقل تو دو سه تا از تیمام با دو سه تا از بچهای تیمم در ارتباط بودم و تجربهشو داشتم. یعنی دوستان خیلی خوبی داشتیم تو حوزه برنامه‌نویسی، یک سال دو سال کنارم کد نویسی کردن و مثلا دیگه دوستان با من با برنامه‌نویسی حالم خوب نیست و ما این تجربه رو باش فراهم کردیم. حالا بیا برو مثلا 2 ماه 3 ماه تو حوزه دیزاین، یو آی دیزاین، یو آی من توضیح میدم چیه. یکم اول کورس من کلمات ممکنه غریبه زیاد استفاده کنم. آره اومدن شاخه‌شون عوض کردن، نه اصلا با دیزاین با مثلا کار دیگه حالشون خیلی خوبه و تقریبا درآمد خوبی هم دارن. و ما میخوایم تو این دوره یه شناخت کلی و نسبتا عمیق بهتون بدیم و در واقع یادگیری رو بهتون یاد بدیم. و یکی از دلایلی که برنامه‌نویسا تو هر حوزه‌ای میتونن سریعتر به نتیجه برسن مهارت سرچ کردنه. یعنی چون برنامه‌نویسا یاد گرفتن برای هر مشکلی که میخورن تو گوگل سرچ کنن. اگه شما بهشون بگید یه کابینت هم چجوری بسازین، سریع میرن گوگل میکنن، یوتیوب میکنن، با توجه به مهارتی به دست آوردن میان در واقع کابینت هم میسازن. پس اون زیر ساخت برنامه‌نویسی سرچ کردن است، چون انقدر گسترده است. اینجوری نیست که من بهتون بگم این 1000 صفحه رو حفظ کنید دیگه رو کلا رو برنامه‌نویسی مسلطید. نه، من که بعد 10-12 سال برنامه‌نویسی میکنم هنوز از این چیز رو یادم میاد گوگل میکنم یا به مشکل میخورم سرچ میکنم به دستش میارم. این چیزی که شما دارید در واقع میبینید ما بهش میگیم فرانت اند. یعنی هر چیزی که دیده میشه توسط کار ما بهش میگیم بخش فرانت اند، یعنی مقابل کاربر. و هر چیزی که شما نمیبینید میشه شامل بحث بک‌اند و بحث زیر ساخت و حالا بخش دیگه ای سایت. فرانت اند شامل چیه؟ شامل همین متنا، منوها، عکس‌ها و در واقع المان‌های مختلفی مثل در واقع گفتم خونه‌های لگو کنار هم. سایت رو اگه بریم مثل ساختمون در نظر بگیریم، این که سایت چه بخش هایی داشته باشه، یا مثلا تو ساختمان نیمه ساخته دید میگن طبقاتش چه شکلیه، اینا ما بهش میگیم HTML فقط میاد ما میگه که خب ما یه ساختمون داریم 10 طبقه اولش یه اتاق خواب داره، آشپزخونه داره، این دیوار اینجا باید بره و بقیه چیزها. این میشه خیلی خشک و در واقع اسکلت کارم. بعد بخش دیگه که الان میایم باش
کار میکنیم CSS در واقع باز تو بخش ساختمون مثل رنگ ساختمونه، مثل نورپردازیشه، مثل رنگ کابینه تا چه شکلی باشه، نمیدونم گوشه حتی قرنیز به چه انحنایی باشه، کار CSS دیگه میاد چیکار میکنه؟ به شما کمک میکنه خورده ریزه ها رو در واقع باهاش پردازش کنید و مثلا بسازید. حکم سنباده رو داره. HTML و CSS هیچ کدومش زبان برنامه‌نویسی نیستن، فقط بحث استایلینگ و در اون مارکاپ لنگویجه که شما میاد حالا المان هاتون رو میچینید. حالا یه زمانی از شما میاد چیکار میکنید؟ به این حرکت میدید، مثلا میگی برو اسلاید بعدی، بیا اسلاید قبلی، نمیدونم مثلا روی این کلیک میکنید، یه کاری میکنید، یه اتفاقی میفته، اکشن و به قول عمل عکس العمل، اکشن ریاکشن، و نمیدونم حالا فردا میاد توی در واقع دیجیتال ثبت نام میکنید، یه فرمی رو پر میکنید و همه اینها میشه چی؟ بخش جاوا اسکریپت یا اون حالا زبان برنامه‌نویسی فرانت اند. اونجا دیگه میشه بحث فرانت اند. هر چیزی که عمل و عکس العمل باشه، ما به ازای یه اتفاق دیگه بیفته میشه برنامه‌نویسی. هر چیزی که کانسکونس یا ترتیب داره. برای شروع، برای اینکه بیایم از کل به جز اینو تحلیل کنیم، یه پلاگینی هست به اسم فول پیج اسکرین. میام اینجا با گو فول پیج اسکرین یه عکس کامل از صفحه میگیرم. خب اولین تمرین ما چیه؟ بحث کشیدن باکسه، یعنی میایم باکس ها رو توی سایت تشخیص میدیم. خب من بیام اینجا، حالا با هر ابزاری که میخواد، با شما ویندوزید با پینت میتونید این کارو بکنید یا با فتوشاپ، خیلی فرقی نداره. میایم اینجا کادر مربع رو انتخاب میکنیم، ترجمه یکم نازکتر، بعد یکم زومش رو تنظیم میکنیم. خب این میشه یه عکس. بعد دوباره میام جای کج شده، این چه کمکی به ما میکنه این کار باکس دراینگ؟ اول شما مهندسی معکوس میکنید، فکر کنید میخوام بهتون این ساختمان رو بسازید، میاد برید ساختمون رو تفکیک کنید واسه خودتون، با این تیکای لگو اصلا جدا کنید تا بعد بتونید دوباره اون ساختمون رو چیکار کنید؟ اسمبل کنید. من الان اینو تا یه بخشی میرم، بعدش اینو با هم باید تمرین کنیم. رنگای جیغ هم استفاده کنید. و دوباره این همینطور. خب بعد
دیگه بذارید یه دونه دیگه رو بریم. اینا مثلا باز اینجوری میره. تا اونجا که میتونید باید چیکار کنید؟ اینا رو خرد کنید از کل به جز. این باکس سرچش اینجا میام. خب این از این. حالا بقیه بخشش هم باید همینجوری بریم تا کل سایت.